اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات تابعا بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. خدای تو را قسم به محمد و آل محمد ای پاکیزه شهدای از مرقب حضرت علی اکبر علیه السلام مشهور بفرمای. خدای تو را قسم به محمد و آل محمد پدر و مادرها و بازماندگان از این شهدا را صبر جمیل عطا بفرمای. خدای تو را قسم به محمد و آل محمد موها را توفیق پاسداری از خون شهدا نصیب بفرمای. خدای دشمنان شهیدای از مورا دشمنان جوانای از مورا ذلیل و رسوا بگردان. خدای تو را قسم به محمد و آل محمد اونایی که پس پشت ازی هستن، اونایی که دزی 20 ساله غلط پالیسی رو جور کردن، اونایی که در هر پست هستن، چی قد وردی هستن چی بے وردی هستن، خدایا به حق محمد و آل محمد نسلای زنا را ذلیل و رسوا بگردان. خدایا اونایی که پلنینگ را کرده، اونایی که مادرای از مورد ازا شنده، خدایا مادرای خودون زنا را در ازای از زنا بشن. خدایا تو را قسم به محمد و آل محمد تمام اونایی که دزی خونها دیست دارن، تمامی از اونا را چی بین خودون مو باشه چی بین پلیس و فوج باشه، خدای تمامی از اینا رو روسیا بگردان. خدای موها را شرمنده خون شهدا مگردان. خدای تو را قسم به محمد و آل محمد موها را اتفاق و غیرت و حیا نصیب بفرما. خدای در ظهور امام یسر علیه السلام تعجل بفرما. قلب نازنین آن حضرت را تمامی از مرازی و شاد بگردان. به حق امام یسر علیه السلام موهارم توفیق آگاهانه شهادت درای امام یسر علیه السلام نصیب بفرما. آخر برای تمام گذشتگان شهدا علما اساتید ذوی الحقوق اهالی تمامی از قبرستان بالخصوص ای شهدای گلگل کفن الفاتحه مع الصلوات. الرحمن الرحيم مالك إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن قل الله أحد الله الصمد لم يلد إنا لله وإنا إليه راجعون. فاتحة برم ولكم باقي مع الشهداء المؤمنين المؤمنات مخصوصا الشهداء روح المرحوم الشهيد والسعيد الصالح الشيخ محمد جواد رحمه الله من عاد الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. اللهم صل على بسم الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. مؤمنین از شما تقدیر و تشکر که زحمت که زمده خود جزیات بخشید. فاتحه شهید خودمان برمیگردید در منبرگاه سیدآباد. همون فاتحه میگه فاتحه کنم فاتحه رسمی ذکر است. روز جمعه صبح ساعت 9 بجه تا 12 بجه را، پس روز مساء 4 بجه تا 6 بجه را در منبرگاه سیدآباد. روز جمعه و شب شروع مراسم دیگر هر کنم باشه بلده دکتر خدمات مرحوم شهید جواد محمد رسول جان شما نرو خرید شما رو دور کردم حرکت جواد بعد از این مربوط به حرکت بازدم و ندارم جان شما نرو دیگر بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. جمله برای قبر شهداء ساده است و تمامی از ما انشاءالله که است قدزی شهدای کو باید عهد کنی. و یک سوال از تمامی است وقتی که شهدای مد شده بودک آرمی چیف قمر باجوا د کمال گستاخی د کمال بیشرمی می گبرزد که توخ کنین ای که است غلط پالیسی از مو نتیجه ش بودن و تمام هزاره امایدین را روی دروی ششتا بودک د چیمای از اونا خلاصه که است چی من دخته ای جمله رو اونا گفتن. لہذا مو نه کدام لشکری جنگی را قبول داره، نه کدام سپاه صحابه را قبول داره و نه کدام که است ای طریقو دنه گروه است که دمنه پاکستان باید سری عام که است قتل عام کنه. و شما تو وقت کنین ایجنسی پاکستان یک ریزه خبر موشنه اینا لیکست ریزه گبای از مو د زنا میرسه آدمای شطرافی از مو شیشته هستند. ولی سوالی است
وقتی ما اعلان میشه او کدام چینل که اش اعلان مشنه او چی کسانی است که ما سینه تان که مثلا یک کلان قوم را یک عظیم قوم را که چالش مونه. این چالش صرف شیعه نیست، این چالش که غیرت پاکستان است، این چالش که آرمی پاکستان است، تمام ایجنسی های پاکستان است. یعنی تمامی را چالش مونه سر عام که سینه تان که مگه شما که اتمی پاور است مو آماده سر عام که آدم شما را زده. شما تو کنین قومای اسمو اگر قسم به خدا بیدار نشدین، اگر قسم به خدا به خاطر کرسی از خود خون، به خاطر شیطانی سیاست از خود خون، به خاطر گند از خود خون، اگر کس تا کی است که است شما اسمین باشین و تا کی که است شما سر کده که است پیش از اینا دبل قدم ورین. قسم به خدا تا که از گلون از اینا نگرفتین، تا که مضبوط از گلون از اینا و تمام قوم که است اگر متحد نشده روزگار از موی نمیتر است که من 20 سال موی نمیتر که است در بی‌دردی این جوانای اسمو که است پرپر شدن، از هیچ جایی که است هیچ صدایی نمادن و از هیچ گلونی که است هیچ آوازی بلند نشدن. ولی که است یک طرفه که است تارگت کلینگ است، یک طرفه که است بم دماکه است. شما دیدین امروز شهید جواد علی را واقعا شرم است برای محکمه پلیس، شرم است برای آی جی پلیس که است. در چی بی‌دردی که است بدن متحری از این شهید را من دارسن انداخته مبره. یعنی پورا محکمه یک دانه پلیس نداره، یک دانه امبولانس نداره، پورا پاکستان یک دانه امبولانس نداره، پورا شهر کویتا یک دانه امبولانس نداره و مردم خودان شما امبولانس نداشتین. امروز یک دانه فقیر شوم، یک دانه وزیر شوم نبودن که مگفتین هر کس باید برای امبولانس بال کنین. لیکن در چی قدر بی‌دردی حتی خود اداره پلیس که است من گاڑی از خودان خو میندازنه و این بدن متحری از این شهید را در این صورت میاره. لحاظا که است تا کی ما اینقدر کمزور باشی، تا کی که است ما اینقدر بی‌حس باشی، چی قصد دیگه چی راسا بالمونی بس دیگه فقط امین نوبت مندکیار کدام مو انتظاری باری از خود خور کنی. امروز باری از سنا است، صبح باری از ما است. هر کسی که ما گپ زدک آواز زور که است بند کردن. شما تو کنین چقدر ما کمزور است، چقدر ما بی‌حس است در مقابل خلای مخلوق، در مقابل کسانی که 48 گنته است علمای اسمو جوانای اسمو امداد در نشسته. فقط یک ریزه گزارش بابا اف آی آر کٹ کنو دکی خلاف از کی کٹ کنو یک آدمی که مجرم است. ولی اونجا یک دانه کپتن ما، یک دانه مثلا که است کپتن شما، یک دانه کرنل شما، پورا هزار قوم تور چالش مونه، وزیر تور چالش مونه، فقیر تور تمامی شیر چالش مونه. ما نمیلم اف آی آر کٹ شونه الٹا که است برعکس اف آی آر کٹ مشنه. خب قیمت از اف آی آر چی قصد بوده باشه؟ یعنی ده حد ازی باشه یک قدر شما طاغوت هستین، یک قدر شما پاورفول هستین. ها اگر میخواین که است برما جور کنین، اگر میخواین که است مثلا که است باری دیگر که است قتل عام کنین، بسم الله قتل عام کنین. مو مردم از شهادت ترس نمخری، مو مردم از مرگ ترس نمخری. اگر تا امروز که است مو پرچم پاکستان را اشته خب مو که است یک عهدی کده بودی قدسی مول. ولی که است اگر قرار است که میتر خون اسمو ارزان باشه دیگه که است جمع کن تمام 14 آگوست و زنجیر، دیگه که است جمع کن تمام او چیزای خوره. قسم به خدا امروزم که است نه فوجی نه پلیسی نه که است اف سی شی، یعنی بسیار آزادانه که است اینا من سریاب من ایریا بلوچا من ایریا افغانا گشته نمیتونه. ولی که است علمدار و اینا ما که است بسیار که است برای از اینا دروازه باز است، نظر و نیاز باز است و یک قدر دیده دلیری، یک قدر گستاخی نزد امام بارگاه اسمو من امام بارگاه اسمو شما تو منین که است ناموسی اسمو محفوظ نیست و شرم است برای از آدم که گپ زده میتونه و گپ نمیزنه. شرم است برای از آدم که 48 ساعت توغ منه که است یک اف آی آر یک دونه اس اچ او که است درو کٹ نمیتونه. شرم است برای از آدم که یک تلفن خو میتونه که است برای از اونها اف آی آر دلچی کنه. ولی این کار نمونه. چرا نمونه؟ خدا میدانه چرا نمونه. ذلیل است، پست است، انسانای بی مقدار است، انسانایی است که بسیار کم ظرف است، انسانایی است که ده حدی است که قسم به خدا وقتی که آدم منه میچینگا سر از اینا رو میگرنه در پیش یک دنه ریزه چپڑاسی ازی فوجیا آدم خون گریه مونه. قسم به خدا امروز ما هم اعلان مونم اور قاتلای از اینا واضح است، نه خلای مخلوقات است، نه موقع شیعه جنگ داره، نه موقع سنی جنگ داره، نه موقع دوغو جنگ داره، نه اینجا فرقواریت است، نه جنگ قوم پرستی است، هیچ جنگ نیست. تنها همی است که هزاره قوم امروز که است قربانی که بکره جور شده تا کجا؟ من شهر کویتا جور شده. تا زمانی که قسم به خدا امی سر باشه، امی چمچگیری باشه. ما نمیخوایم یگو کسره که است یگو کسی که حیثیتش نداره در این مقدس جگه که است نام یگو کسره بگیرم. ولی تا که چمچگیری بودک، تا که سر بودک، تا که اونایی که میتن از
لون زنا بگیره قسم به خدا اگر کس خود دراز نکرد اینمی روزگاری از مو است. با قرآن خدا ما او قدر وقتی که شهدای مچ شدک در درنه مچ ما موجی ششته بودی یک قدر دیلی از مود آتش نلگید روزی که آرمی چیف اونجی عمده بودک و امایدین از خود خوردیدی قسم به خدا 1000 بار که ما مرگ خور از خداوند عالم خواستم گفتم خدایا کاش که مرگ میده کاش که ما نمیگرلیدم میتراد ما را برای شرم نمخره از گلون شهدا یکی مثلا که سقط خود خو یک 20 دانه دخترا آورده یعنی شینزی میدل داره این شزی میدل داره یک دیگه شماده بچه از مرکز ده فلان کسه ملیتری کالج کسه داخله میلاو نشده کدام شما شهید سنبین و مو تیار است برای شهادت مو از این مرگا ترس نمخریم قسم به خدا تا که کسه چقدر کسه مو مثلا صبر داشته باشی چقدر دیگه مسیح شهید بالمونی آیا 20 سال کم نبود برای غلط پالیسی شما 20 سال کم نبود 1000 قوم را آمادین کسه تارگت کلین کدین بم دماکا کدین حتی زنار کسه یک قدر بی غیرتین شما حتی زنار کسه شناخت کده از منی بسا کسه شما تا کدین لحاظا تو کنین او چیزی که مهم است اینمیه باید کسه خلاف طاغوت آواز بلند شونه باید کسانی که غلط استفاده مونه از این لباس خو از این وردی خو باید اونا کسه مؤاخذه شونه باید محاکمه شونه و روز اگر جوانای اسمو علماء اسمو خواسته بود که افایار شونه برای اف سی والا باید کس اف سی کرنل چی بیماد از مردم معافی میخواست و بی غیرت را و بی شرم را از گوش گرفته کسه خودون چی مبر سزا میداد ولی کلا بدماشی است دیگه دهشتگردی یگو نامی دیگه نداره لحاظا کسه عزیز زیاد وقت شمار نمیگرم و تمامی کسه قسم میدید خونی علی اکبر تمامی ماتمیا اینجا جمع است هیچ یک از منافقین اینجا نیست تمام ماتمیان امام حسین علیه السلام است شما را قسم دزی ماتم تاکه این دستایی که بال نشده این دستایی که شما برای ماتم بال مونین امیتر که امام خمینی رحمت الله علیه گفته این چپلاق دروی اسکی میلگه هر و یزید میلگه هر و قاتل میلگه چی ده هر زمان باشه چی ده زمانی اسمو باشه بس یک دو جمله عرض منم روز عاشورا چی خبر است آل پدری از شهید اینجا نشسته پدرها و مادرای از اینا داغدار است سلام بر پدرای شهید سلام بر مادرای شهید اینا که است این صبر را از میدان کربلا گرفتن این صبر از حضرت زینب کبرا گرفتن قسم به خدا یک روز چیکار بود روز عاشورا علی اکبر امام حسین علیه السلام اول نکڑیل جوان از جوانان بنی هاشم در میدان مایا و روبروی عمر سعد که تمام لشکر شی استاده مشنه و که استاده چمای زونا چمای خورمین دسنه امی جمله ها را مگه ای عمر سعد ای لشکر یزید ای آل زیاد اگر مرا نمیشناسین بشناسین نام ازم علی ابن الحسین ابن علی ابن ابی طالب است این جرأت را شهدای اسمک است از حضرت علی اکبر علیه السلام گرفته اما یک او لحظه آمدن عزاداران امام حسین علیه السلام علی اکبر امام حسین خیلی ها را فی النار جهنم کدن اما دشمنان خدا تا شنیدن نامش علیه فرزند علیه از 4 طرف جمع شدن یکی نیزه زدن یکی تیر زدن یکی شمشیر زدن امی که علی اکبر علیه السلام از زنده زمین آمدن صدا زد علیک منی السلام یا ابتا یا ابا عبدالله سلام برستو بابا جان حسین یہ قربانی را از علی اکبر قبول کنو اما دسی میان بوده که اهل حرم خبر شده اهل خیام خبر شده زینب کبرا از خیمه بیرون آمده دسر و صورت ماتم کده و صدا زد الله اکبر و شبیه پیامبرا ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم خدای تو را قسم ده خون شهدا خدایا تو را قسم ده خون شهدا تمام اون منافقین را تمام اونایی که دست داره خدای تمامی از اینا را روسیا بگرده بر محمد و اهل بیت محمد صلوات اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ما صرف 2 نکته میگم از تمام اولی که خود پلیسی را قبول داره که پلیس در برابر زنا بیبس است کلان سے کلانترین عہدهدار زنا پیش زنا بیبس است و یه شب و شعبه نمانده اگر در بنیانی پولیو میزد
اگو کس دیگه قبول میکرد کسی پیش قبول میکرد میزد قبول میکرد موزده پولیو والا را لیکن آلی اساس ریاستی اداره کی لشکر جنگوی قبول کرده مو لشکر جنگوی را در نام ریاستی اداره میشناسی ای جور کدیم زنا است اینا لشکر جنگوی را استعمال مونه و 3 جوان از ما شهید شده کلانترین وجه زینیه که ما اظهار وجود نمونی ما شکار مصلحت مشنی یار چطور گنجایش داره که دختر ریزه تو زیادتی کوشش کنه که بچه تو زیادتی کوشش کنه تو بخوای یک ریزه افایار درش کنی امو روز تو را تو تحفه میده این اف سی خدا جور شده این فوج خدا جور شده این میجر شماده ششته سینه تان کده گرفته خدایی تو که تو افایار نمونی ما گفتیم و افایار کدنی هسته و افایار هم کدی لیکن یک گپ هسته هیچ وقت خدا گواه شکاری مصلحت اگر شدی این سلسله خدا نخواسته ادامه پیدا نکنه از این خاطر در هر جای شیش دین در هر جای بال شدین ما یعنی کد بلوچ جنگ نداره ما کد پشتون جنگ نداره ما کد سنی جنگ نداره خدا گواهی نداره جنگ بسیار مواقع شده اگر قرار باشه که مرا اینجی فرقه واریت باشه هر سنی باید مورد بیز نبکشه که نمیزنه من محله های شماری دوستی ها داره رفاقت داره بس دادی فهمیدم مشنه دیروز هم ما شکار ریاستی دهشتگردی بوده امروز هم ما شکار ریاستی دهشتگردی هسته و ریاست برای ازی که غفلت خوب پوٹ کنه ریاستی اداره علی اف سی خدا جور شده و دبلیزی مو برپور آواز بالمونی ایترنی هسته تا دیروز را اگر شیعیان پاکستان شکاری غلط فهمی بود وقتی ما شهید مشدیم اونا چار بال مکد که فلان مولویسه یم دفعه اگر اینا 48 گنتر ما گفته اینا را اگر اینا قاتلای ازی شهدای مور گرفتار نتنیست اگر واقعا قاتلای از اینا از اگو کالادن دهشتگرد تنظیم است بس توی اداره گرفتار مونی دیگه تو خب باید گرفتار کنی 48 گنته لیکن اگر در 48 گنته گرفتار نشد این گپ از مخالم مبلشی باور داره از او بعد یقین تبدیل مشنه که گرفتار صرف نامعلوم نمشنه گرفتار صرف طاقتور طبقات نمشنه گرفتار اونا نمشنه که او خست طاقت داره که 48 گنته پورا قوم پیشتانه جمع مشنه که یک افایار کنو تو یک افایار نمکدی که قانونی حق یک شهری است بددی فهمیده مشنه اگر 48 گنته گرفتار نشد بددی فهمیده مشنه که قاتلای نامعلوم و طاقتور هسته و ما دخوری طاقتورا مفهمی گفتم تا دیر روز اگه شیعیان پاکستان چارت بال مکد ما گفت را مولویسه فلان مولویسه یم دفعه نارمو شعور میدی آگاه بونی که اگر شما به مناز شیعگی کس مساعده سن چارت بال کن بگین ریاستی اداره مولویسه فوج مولویسه اف سی مولویسه وقتی فضل الرحمن چندانه ورشی دوزی مشنه و دیس خدا گربانی ریاستی اداره میزنه از ما روز دارم شهید مشنی زیب همونه ویدیوش دید مونه ما چطور دیس خدا زیر ریاستی اداره نزنیده گربان چی وقتی گفتم یک دنه سیاسی آدم چند ورشی دوزی مشنه چقدر سخت بیانه میده نمیده خلاف نه سخت بیانه ترس مخره یکشی میگه این سنج بجا دنگه یکشی میگه موتور دیگه قبول نداره و ما این جوانای ما شهید شونه ما شکار ازی شونه که مسئولیت مکشه صبح کشتنیه یه مراز بکشه این مالی میزید ما بروری بیاد ده میرا بکش یک گبی دیگه هر ریاست من قوم من معاشره ها من علاقه از خود مخبر داره دلال داره بدترین دلال بے غیرت ترین دلال بدترین مخبرایی از خدا مسته که دوری از ما میشنه و شرم نمخره حیا نداره علی کی طرز زندگی منافقت کی موت ہے علی کی طرز زندگی منافقت کی موت ہے علی کی طرز زندگی منافقت کی موت ہے حکومت تنخواه مخری بخار بالکل تو رپورٹ بیدی اگو ازرا اگر خلاف ریاست پاکستان کار تو رپورٹ بیدی اگو ازرا اگر یہ جنڈی اگو ملگا تو بالکل رپورٹ بیدی لیکن بے غیرتی نکو شهدا شهید مشنه تو منمتی معاشره زندگی کرنی هسته صبح اولاد استورم میزنه یک قدر این مردم بس نکو یک قدر این مردم بیچاره نکو که یک سپاهی بے غیرت یک سپاهی بے حیثیت اف سی باید دست قبل 10 سال دختر موبایل کنه
و دیس قبل یک بچه مو دراز کنه که کوشش کنه زیادتی کنه. این قومی خدر به غیرت نیه. این قوم درس گرفته از کربلا. خدا گواهه. خدا بیامرزه مرحوم طاهر خان هزاره را. نرادم بود و در هر میدان اظهار وجود میکرد، اظهار مردانگی میکرد. لیکن این باشه طاهر خان از دنیا رفته. لیکن طاهر خان رمزی قوم بود. لیکن دیاد چون باشه در میدان که آمده 5 کروڑ شیعه اگر دشت در گریبان جی اچ کیو نزدی خدا گواهی بس نمیلی ناریتر ایتر نمیلی شهدا از مویدر بیدردی شهید چونه و کس گب نزنه هیچ فرخواریت نیه. هیچ علماء از ما اگر صحابه را توهین نکنه، هیچ علماء از ما اگر از گبس فرخواریت نزده. زدین شما موزده؟ منبرا ما این موزده؟ اگر از فرخواریت گب زده؟ مو هیچ نمونه منبرای خور بله فرخواریت استعمال نکده. و عالم مگی مو شکار فرخواریت مو شکار فرخواریت و اگو کس اگو فرد اگو پارتی اگر من معاشره شمی گبره در فرخواریت اینا رنگ میده باز اینا رو شما باید که بگیرین. و فیسبوک خوره سوشل میڈیا خود گرد بر چی توخکین. خدا گواهی قوم دزی پوزیشازی بدتر اگر بیرسه وجهش دلالای ایجنتا و مخبرای زناسته. مخبرای را بلیش نظر بیلین، کامنتای شو توخکین، پوستای شو توخکین که اونا میخواه ای قوم را دست و گربان چونه. ما امروز ما پیغام میدی ما میخواه قوم مذهبی قومی جنگ باید ختم شونه منیمو. ما میخوای جور بازو یک دیگه جور شونی. ما میخوای بدین ما بل یک دیگه بسوزه. لیکن او زمان مشنه یک بلوک تو مر دوده تو ایکم دوده تو ما خواهریم دوده باز ما دیست ما شومونم. لیکن بله بقای قوم اجنم نسمجوته نمری. اگر بقای قوم را تو در خطر انداختی و تو دشمن از من هستی دشمن بابی هم هستی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ماشاءالله. نعره تکبیر. الله اکبر. صلوات. حیدری. یک آواز بلند کس خلاف قوم خلاف مذهب مقبری منا یا پروردگار خاندان ازور رو نیست و نابود کنو. بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. محمد بارك. हम बाबे शहीद जाए भी दिन बाबे शहीद जाए Andirash. Naveen.